تیتر اول امشب: تنش امنیتی در بغداد در حالی که نخست وزیر عراق گفته آماده رویارویی با گروه‌های شبه نظامی است. یکی از اعضای بازداشتی اصائب اهل حق آزاد شده. آیا جولان نیروهای مورد حمایت ایران در عراق به پایان میرسد؟ پرتاب راکت از غزه به اسرائیل. ارتش اسرائیل در واکنش به چند سایت حماس حمله کرده و گفته در هر نقطه‌ای از خاورمیانه که بخواهد آزادانه فعالیت می‌کند. و اختلال در سیستم‌های راهبری یا GPS در تهران. گمان زنی درباره راه‌اندازی سامانه‌های پارازیتی برای مقابله با موشک‌های کروز. تحقیقات تیتر اول نشان می‌دهد در بسیاری از موارد سیگنال GPS به خطا محل را فرودگاه مهرآباد نشان می‌دهد. به تیتر اول خوش آمدید. سلام به شما. تنش بین جریان‌های سیاسی عراق بالا گرفته، به خصوص بعد از دستگیری عضو اصائب اهل حق که متهم به حمله راکتی به سفارت آمریکا در بغداد. این گروه نخست وزیر عراق رو تهدید کرده که اگه اونها رو آزاد نکنه آتش خشم خدا بر سرش میباره. نخست وزیر عراق مصطفی کاظمی هم دیشب در توییترش نوشته که از اونها نمیترسه و آماده مقابله با این گروه‌های شبه نظامیه. حالا امروز خبر اومده که یک عضو دستگیر شده این گروه تحویل هشت شعبی شده. مقتدی صدر از رهبران شیعه عراقی هم از ایران خواسته عراق رو صحنه زورآزمایی با آمریکا نکنه. در طول برنامه با تیمی از کارشناسان خبرنگاران این تحولات رو در عراق و البته خبرهای دیگر رو دنبال می‌کنیم. اما قبل از اینکه با مهمان‌های برنامه امشب صحبت کنیم، این رو بگم که ساعتی پیش برخی از رسانه‌های عربی گزارش دادن که ممکنه دولت عراق در ازای تحویل عضو دستگیر شده اصائب اهل حق از اونها خواسته نیروهاشون رو خارج بکنن. البته دولت عراق هنوز این خبر رو تایید نکرده. اما ماجرا از کجا شروع شد؟ گروه‌های اصلی شبه نظامی وابسته به ایران در عراق اینا هستن که روی دیوار می‌بینید: کتایب حزب الله، اصائب اهل حق، کتایب امام علی و چند گروه دیگه. بعضی از این گروه‌ها همین تازگی‌ها به وجود اومدن. گروه اصائب اهل حق گروهی که از خرداد 1385 تا الان فعال و مسئول حملات بسیاری به نیروهای آمریکایی در عراق شناخته میشه. رهبرش قیس خزعلیه و مقر اصلیش در شهرک صدر در نزدیکی بغداد. این گروه یکی از گروه‌های شیعه است که با حمایت ایران تشکیل شده و خودش از ارتش مهدی که مقتدی صدر پایه‌ریزی کرده بود جدا شده. اصائب اهل حق که در فهرست گروه‌های تروریستی آمریکا هم هست، در حمله به آمریکایی‌ها در عراق نقش اصلی رو داشته، از جمله آدمربایی عیسی سالومی، یک آمریکایی عراقی تبار در بهمن سال 88 که در ازاش خواستار آزادی نیروهای زندانی این گروه شدند. حالا بعد از حمله راکتی به سفارت آمریکا و موضع نخست وزیر عراق که گفته با اقدامات شبه نظامیان عراقی مقابله میکنه و یک نفر از اعضای این گروه را هم دستگیر کرده، در پاسخ نخست وزیر عراق مصطفی کاظمی هم که خودش دیشب به خیابون اومد گفته بود که از این تهدیدات نمیترسه و کوتاه هم نمیاد. با این حال امروز عصر گفته شد که عضو دستگیر شده این گروه که وابسته به حکومت ایران خونده میشه به هشت شعبی تحویل داده شده. علی سعدزاده تحلیلگر مسائل خاورمیانه از فرانکفورت با ماست. آقای سعدزاده، به نظر شرایط خیلی پیچیده میاد. از یک طرف نخست وزیر عراق میگه که مذاکره نمیکنه، جلوی این گروه ها میمونه، از طرف دیگه میبینیم یکی از اعضای این گروه آزاد میشه. چطور ارزیابی میکنید شرایط رو در عراق؟ شرایط پرتنشیه. ما یک تاریخ بسیار، یعنی یک روز بسیار پرتنشی در جلوی رومون هست. روز 13 دی، 3 ژانویه، روز کشته شدن قاسم سلیمانی و خیابان‌های بغداد طرفداران قاسم سلیمانی و ابوالمهندس پر کردن از عکس‌های این دو نفر. احتمال این میره که چون صدای انتقام میاد از جانب ایران، گروه‌های هشت شعبی دست به کاری بزنن. همین راکتی که یک شنبه پرت شد به منطقه سبز بغداد هم که شما اشاره کردید نوعی از انتقام به حساب میاد. همونطور که میدونید آقای ترامپ هم اعلام کرده که اگر یک سرباز آمریکایی کشته بشه در هر جای عراق، ما مستقیما ایران رو مسئول میدونیم بی توجه به اینکه از جانب چه کسی شده. بنابراین تنش خیلی خیلی بالا رفته. آقای الکاظمی هم نخست وزیر میدونه که اگر مملکتش وارد یک چنین تنشی بشه آینده خوبی در انتظار عراق نیست، به خصوص که آقای الکاظمی یکی از مهره‌های امنیتی سابق بوده و اگر اصائب اهل حق رو دستگیر کرده میدونه که
کار اینها بوده، ولی فکر نمی کنم که با آزادی این یک نفر مسئله حل شده باشه، چون در حقیقت خبر از این بود که گویا 6 نفر دستگیر شدن. بنابراین باید منتظر روزهای آینده بمونیم ببینیم این سطح تنش به کجا میره. بله. من فکر میکنم ایران هم مایل با افزایش تنش باشه، چون احتمال ورود آمریکا به یک تنش با ایران، به خصوص که آقای ترامپ در روزهای آخرش هست در کاخ سفید هست، به همین علت هست که میشه منتظر بود که ببینیم نفوذ ایران در بین هشت و شعبی چقدره و میتونه جلوگیری بکنه از کار اونایی. ولی در همین رابطه با توجه به اینکه بالاخره حضور نظامی آمریکا الان در عراق کم رنگتر شده و این گروه‌های شیعه مورد حمایت ایران هم اسکناس دارن و هم اسلحه، نخست وزیر عراق، دولت عراق چه اهرم‌هایی در دست دارن؟ اهرم‌های زیادی در دست داره. خود آقای کاظمی یک مأمور امنیتی سابق بسیار خبره‌ای بوده و میدونه با این گروه ها چگونه مبارزه بکنه. فقط مسئله این است که نمیخواد خیلی به صورت باز با ایران وارد مشاجره بشه، میخواد یه جوری بالانس رو با ایران نگه داره. از طرف دیگه رفته در سیاست خارجی هم داره از ایران فاصله میگیره، به ترکیه نزدیک میشه، به عربستان سعودی نزدیک میشه، به نزدیک شده. بنابراین من فکر میکنم که از نظر داخلی هم امکان داره، ولی مثل این که میخواد آرام آرام و یا تا حدودی از نظر دیپلماسی این کار رو بکنه، بستگی به این داره که هشت و شبی تا چقدر مسلحانه بخواد، یعنی اون بخش از هشت و شبی که طرفدار ایرانه چقدر بخواد مسلحانه وارد مبارزه با آقای الکاظمی بشه. علی سعدزاده، تحلیلگر مسائل خاورمیانه از فرانکفورت آلمان، ممنونم از شما. ارتش اسرائیل اعلام کرده که چند موضع گروه حماس در غزه رو مورد حمله هوایی قرار داده و سیستم دفاعی گنبد آهنی هم تونسته موشک‌هایی که از سمت غزه شلیک شده رو نابود کنه. سخنگوی ارتش در مصاحبه گفته در یک سال گذشته به صدها هدف در سوریه حمله شده و این حمله ها هیچ پاسخی از طرف سوریه یا ایران نداشتن. او گفته که ارتش اسرائیل در هر جای خاورمیانه که بخواد آزادانه فعالیت میکنه. بابک اسحاقی از تل‌آویو اسرائیل با ماست با جزئیات بیشتر. بابک. بله، تنش‌ها در این منطقه ادامه داره و تشدید هم پیدا کرده. در روزهای گذشته هم آقای بنیامین نتانیاهو نخست وزیر اسرائیل، هم وزیر دفاع، هم فرمانده ستاد ارتش اسرائیل آویو کوخاوی به هشدار دهندگی و تهدید جمهوری اسلامی روی آوردن و از اینکه ممکن هستش که ایران در پی کشته شدن فخریزاده و همچنین در آستانه سالگرد کشته شدن قاسم سلیمانی در صدد بر بیاد که از طریق مرزهای شمالی اسرائیل و یا از طریق غزه به انتقام گیری از اسرائیل بپردازه نگران هستند. دیروز حدود ساعت 9 شب آژیرهای خطر در شهر اشکلون در جنوب اسرائیل به صدا درآمد و 2 موشک از طرف غزه به سوی اسرائیل شلیک شد که گنبد آهنین اونها را در آسمان هدفگیری کرد و دقایقی پس از اون ارتش اسرائیل از طریق هواپیما و هلیکوپترهای نظامی اهدافی را در غزه بمبارون کرد که گفته شده که سایت‌های تولید سلاح‌های موشکی و زیرساخت‌های زیرزمینی و مواضع نظامی حماس بوده. فرداد وضعیت در این منطقه در حال حاضر تا حدودی پرتنش است. ممنونم از تو بابک اسحاقی، خبرنگار ما در تل‌آویو. جمعه در شهر نشویل ایالت تنسی آمریکا در روز کریسمس یک خودروی کاروان پارک شده منفجر شد و 3 نفر زخمی شدند. پلیس اعلام کرده که این انفجار عمدی بوده و چیزی که به نظر بقایای جسد انسانه هم در محل انفجار پیدا شده. تصاویر دوربین‌های مداربسته‌ای که از ساختمان‌های اطراف محل انفجار منتشر شده نشون میده که این انفجار بسیار شدید بوده. خبرنگار ما آرش علایی از پایتخت آمریکا واشنگتن دی سی با ماست. آرش، جزئیات بیشتری میدونیم در مورد انفجار روز کریسمس در نشویل تنسی؟ تصاویری که منتشر شده واقعا نشان دهنده این هست که خرابی‌های زیادی به بار آورده. این بمبی که در اتومبیلی که کلاس آروی هست، به اتومبیل‌های کارواندار مشهور هست در ایران، منفجر شده. این چیزی است که ما میدونیم. ساعت 6:40 صبح این بمب منفجر شده. 15 دقیقه قبل از اون پلیس توی محل حاضر شده. پلیس میگه که تلفن دریافت کرده که بهش گفتن که در منطقه تیراندازی شده، ولی ما نمیدونیم آیا واقعا این تیراندازی اتفاق افتاده، چون هنوز منابع دیگه نیومدن که صحبت بکنن از تیراندازی.
درست قبل از این انفجار و پلیس مردم رو از محل تخلیه میکنه. 6 نفر از نیروهای پلیس که جزو اولین پاسخگوها بودند یا بهش میگن فرست ریسپاندر ها اگر یک کلمه در ترجمه غیر دقیق بخوایم بگیم، اونها امروز تقدیر شد ازشون و گفتن که این 6 نفر پلیس از جان خودشون مایه گذاشتن و مردم رو نجات دادن. اگر در اون منطقه نبودن باعث میشد که خیلیا کشته بشن. پلیس وقتی میرسه به محل، اون خودروی آروی در بلندگوهای خودش یک پیغامی داشته که میگفته این خودرو تا 15 دقیقه دیگه منفجر میشه و همین باعث میشه که پلیس سریعا منطقه رو تخلیه کنه. FBI گفته تحقیقات گسترده در این زمینه را آغاز کرده و کل منطقه رو بسته و داره دنبال سرنخ میگرده. ممنونم از تو آرش علایی در واشنگتن دی سی. از یه طرف تبارشون به ایرانیان باستان میرسه و حتی نوروز رو جشن میگیرن و از طرفی دینشون اسلامه و به زبان اویغوری از زبانهای ترک تبار حرف میزنن، اما انگار دولت چین در صدد فرهنگ و زبان و مذهب اویغورها رو تغییر بده. امشب سرکوب اویغورها به دست دولت چین رو زیر ذره بین میبریم. افشای سرکوب اویغورها و اقلیت مسلمان به دست دولت چین با چند تا عکس ماهواره‌ای و درز یه سری اسناد به رسانه‌ها شروع شد. این عکس ماهواره‌ای سال 2015 گرفته شده. مکان شهری به نام دابانچنگ نزدیک به مرکز ایالت خودگردان شینجیانگ در چین. می‌بینید که فقط خاک است و ماسه. و این عکس 3 سال بعد درست همونجا چیزی شبیه به اردوگاه به طول 2 کیلومتر با 16 تا برج مراقبت در همون محل ساخته شده. خبرنگارها رفتن به این ایالت تا ته و تو ماجرای اردوگاه‌هایی که حالا به اردوگاه‌های کار اجباری در چین معروف شدن رو در بیابن. اردوگاه‌هایی که هزاران مسلمان توشون زندانیان و شکنجه و آزار جسمی در اون صورت میگیره. دولت چین تا مدت‌ها منکر زندانی کردن بی‌دلیل مسلمان‌ها بوده و تازه بعد از فشارهای بین‌المللی و افشاگری‌ها گفته که این اردوگاه‌ها نه بازداشتگاه بلکه مراکز بازآموزی ان و شرکت در اونها اختیاریه. ما از جهان می‌خوایم که به دولت چین فشار بیشتری وارد کند تا چین راه حل دموکراتیک و صلح‌آمیزی برای مشکلات ما پیدا کند. بذارید ببینیم اویغورها هستن کیان و چرا دولت چین دست به سرکوبشون زده. اویغورها مسلمان‌های ترک تباری هستند که بیشترشون ساکن شمال غرب چین در شینجیانگن. با جمعیت حدود 11 میلیون نفر، زبانشون شبیه ترکیه، اما چون اینجا زمانی متعلق به امپراتوری ایران بوده، هنوز واژه‌های فارسی هم توی زبانشون هست. اما چرا اینجا برای چین اینقدر مهمه؟ به 3 دلیل عمده. اول، این منطقه بالای 1.5 میلیون کیلومتر مربع وسعت داره، بزرگترین استان در چینه و طولانی‌ترین خط مرزی بین چین، مغولستان، روسیه، قزاقستان، قرقیزستان، تاجیکستان، افغانستان، پاکستان و البته هند و به نوعی دروازه تجارت با آسیا میانه است که برای پروژه جاده ابریشم جدید چین حیاتیه. دوم، شینجیانگ یکی از مهمترین منابع نفت و گاز چینه. این جدول مقدار ذخیره نفت و گاز و زغال سنگ رو نشون میده. توی هر سه تاشون شینجیانگ رتبه اول رو توی چین داره. مثلا با بالای 24 میلیارد تن، حدود 1/5 ذخایر نفت چین توی همین منطقه است و البته به خاطر موقعیت جغرافیایی پتانسیل فوق‌العاده‌ای برای انرژی‌های تجدیدپذیر هم داره. و مورد سوم و آخر این که چین از استقلال و جدایی شینجیانگ هراس داره. اویغورها خودشون رو بیشتر آسیای میانه‌ای میدونن تا چینی و همینه که کشمکش فرهنگی و سیاسی بین دولت مرکزی چین و شینجیانگ قدمتی طولانی داره. ایالت شینجیانگ حتی برای مدتی در سال 1933 استقلال کامل داشت. سرکوب اقلیت‌های قومی مذهبی هم قدمتی تاریخی داره. هرچند 4 سالیه که حادثه اتفاق نیفتاده، اما در گذشته حملاتی بر ضد دولت چین به دست مسلمانان افراطی اویغور صورت گرفته. Yani ularınki erişçe bu tərbiyələş mərkəzi deb çıraqlıq namlarla adıdır. Lakin bu tərbiyələş mərkəzi emas. Bu həqiqətən türmə. خب ببینیم چطوری دولت چین به سرکوب اویغورها مشغوله. این نقشه نشون میده که نزدیک به 400 تا اردوگاه برای بازداشت اویغورها و دیگر مسلمان‌ها در ایالت شینجیانگ ساخته شده. بعضی از اونها فقط به دلیل داشتن قرآن یا مثلا امتناع از خوردن گوشت خوک به این اردوگاه‌ها فرستاده شدن. اردوگاه‌هایی که آموزش اجباری، تزریق داروی عقیم‌سازی به زنان و شکنجه در اونها رواج داره. اما سرکوب مسلمان‌ها در چین به نگه داشتن اونها در بازداشتگاه‌ها ختم نمیشه. از سال 2017 تا الان
بیشتر از 1600 مسجد در این ایالت تخریب شدند. روی نقشه تعداد این مساجد رو در مناطق مختلف نشون داده و می‌بینید مثلا در کاشغر 5931 مسجد تخریب شدند. اون عدد 1600 64% تمام مساجد موجود توی این ایالت یا به طور کلی یا قسمتی از اونها تخریب شدن و برای اونهایی که فعلا سر جا هستن هم دولت چین ضابطه و قانون گذاشته. مثلا مساجد حتما باید پرچم چین رو جلوی درشون برافراشته نگه دارن، قانون اساسی چین رو به نمایش بذارن و فرهنگ چینی رو بازتاب بدن. مثلا en addisi Türkiye'nin bayrağı ya ki Allah ya ki biraz sürelerini tordan düşerken ya ki Facebook, WhatsApp deganlarni ishlatganlarni aşağı içinde hemisi şu sebepten kirganlar. و شاید از همه اینها وحشتناکتر این جدوله. این خط زرد که می‌بینید نرخ زاد و ولد چین رو به طور کلی نشون میده. خط سفید نرخ زاد و ولد در منطقه هوتان و کاشغر در ایالت شینجیانگ و خط قرمز هم نرخ زاد و ولد در ایالت شینجیانگ. اما این سقوط یک دفعه از کجا میاد؟ اول تزریق داروی عقیم سازی درون بازداشتگاه و دوم جایگذاری اجباری آیودی در زهدان زنان و جراحی برای عقیم سازی. و این هم سیاست‌های عقیم سازی توی چین در سطح ملی در مقایسه با ایالت شینجیانگ، اتفاقی که بسیاری از فعالان اون رو نسل کشی تدریجی میدونن. آخر قطملق ayallık nimemizin tügep kitlegandek aşta hissiyatda elaqiyadı. Hem boldu biz tügeşdik. Hem de biz bundakin ballık bulamayız degan gap. Çünkü o bir azayınızı kesip evitidi degan gap demdi o. سیاست‌های سرکوب مسلمان‌ها در چین البته به همین چند مورد ختم نمیشه. نمونهش طراحی اپ زاپایا به وسیله یک استارتاپ در پکن بود که در واقع ابزاری برای شناسایی و بازداشت اونها بود. این اپ در واقع برای دانلود قرآن طراحی شده بود. یا تلاش برای تغییر فرهنگ به حتی معماری خانه‌های اویغورها. سرکوب مسلمان‌ها در چین کماکان ادامه داره و جالبه بدونید رسانه‌ای کردن و فشار و تلاش برای پاسخگو کردن پکن نه از سوی کشورهای مسلمان که بیشتر از سوی کشورهای غربی صورت گرفته. ارشاد علیجانی روزنامه‌نگار تلویزیون فرانس 24 و رادیو بین‌المللی فرانسه برای گزارش تحقیقی درباره اعتراضات آبان ماه 98 در ایران برنده جایزه انجمن رسانه‌های دیپلماتیک فرانسه شد. عنوان این گزارش کشتار پنهانه، تظاهراتی که در اعتراض به افزایش ناگهانی قیمت بنزین شروع شد و به شدت هم سرکوب شد. اعتراضاتی که به گفته خبرگزاری رویترز دست کم 1500 نفر در اون کشته شدند و تعداد زیادی هم بازداشت شدند. خود ارشاد علیجانی روزنامه‌نگار تلویزیون فرانس 24 و رادیو بین‌المللی فرانسه از پاریس همراه ماست. آقای علیجانی، تعریف کنید در مورد این گزارشتون چه نکاتی در اون بوده که جلب توجه کرده؟ با سلام به شما بینندگانتون. شاید برای اولین بار یک رسانه بین‌المللی سعی کرد با توجه به تصاویر که خبرنگارها، شهروندان ایرانی زمین مردان کسانی که روزنامه‌نگار نبودن و گرفته بودن به اصطلاح ویدیوهای آماتور و با استفاده از روش‌های تحقیقاتی مثل اوسینت که به اوسینت معروف هست بتونه داستان، یک کانتکست و یک داستان واقعی این ویدیوها رو در بیاره، مکان اونها رو دقیق مشخص کنه، کانتکستی که اون ویدیو درش گرفته شده رو مشخص کنه و به یک سری سوالات پاسخ بده و به یک سری ادعاها، مثلا ادعای این که وزیر کشور ایران اون مدعی شده بود که سلاح‌هایی که این افراد کشته شدن سلاح‌هایی نیستن که نیروهای نظامی ما مثل بسیج، نیروی انتظامی یا سپاه ازشون استفاده کنن. خب ما با توجه به این ویدیوها و با استفاده از این روش‌های ویژوال فکت چکینگ یا اوسین تونستیم ثابت کنیم که این افرادی که کشته شدن به گزارش رویترز 1500 نفر، بیش از 1500 نفر به دست نیروهای امنیتی ایران، چه سپاه چه بسیج و یا نیروی انتظامی کشته شدن. یا ادعاهایی از این قبل است که این نیروها موقعی وارد عمل شدند که افرادی شروع کردن به حمله به ساختمان‌های عمومی مثل بانک‌ها یا ادارات و غیره و خب ما با توجه به همین روش‌ها تونستیم ساعتی که این ویدیوها گرفته شده رو در بیاریم و بعد نشون بدیم که از قضا برعکس اتفاقی که افتاده. این مثلا در بخشی که ما در مورد شهر مریوان کار کردیم کاملا واضح هست که
اول نیروهای انتظامی به سمت مردم شلیک میکنن، خشونت میکنن، افراد رو میکشن، زخمی میکنن و بعد در واکنش مردم سعی میکنن از خودشون دفاع کنن. چقدر دشوار هست؟ به هر حال گزارشات تحقیقی زیاد تهیه میشه در جایی مثل افغانستان و برمه. خود خبرنگار ممکنه بره اونجا در محل و بتونه اطلاعات راحت‌تر به دست بیاره. وقتی در ایران شرایط دسترسی خبرنگاران وجود نداره، چقدر این کار دشوارتر میشه؟ بله خب یکی از دلایلی که فکر میکنم این گزارش مورد توجه واقع شد یا گزارش های از این دست که شبیه اون کم هم نیست، رسانه‌های مثل BBC یا نیویورک تایمز در مورد کشورهای مختلف انجام میدن. مثلا نیویورک تایمز گزارشی از همین دست و همین تکنیک‌ها در مورد شلیک موشک به هواپیمای اوکراینی و کشته شدن بسیاری از تمامی مسافران این هواپیما متاسفانه رخ داد. نکته مهم این هست که در یک مکانهایی که روزنامه‌نگار وجود نداره، آزادی بیان وجود نداره، رسانه‌ها این آزادی رو ندارن که بتونن به مستندات در محل دسترسی پیدا کنن. با این روش‌ها با روش‌هایی که در این ویدیو به کار رفته بتونن واقعیت‌ها رو به اصطلاح مثل یک جراح بتونن با موچین در بیارن، کنار هم بذارن و به مخاطب ارائه بدن. ممنونم از شما ارشاد علیجانی از پاریس با ما و بهتون تبریک میگم. گزارش‌های از ایران رسیده که حاکی از اختلال‌هایی در شبکه GPS، همون سامانه‌ای که کار اصلیش پیدا کردن موقعیت جغرافیایی شماست. الان چند هفته‌ایه که توی شبکه‌های اجتماعی موضوع اختلال GPS در تهران و اطراف اون مطرح شده. یعنی اگر شما مثلا بخواید از قلهک برید به میدون فردوسی، ممکنه مسیری بهتون بده که خیلی عجیب باشه و مثلا نشون بده که وسط باند فرودگاه مهرآبادید. بعضی کارشناسا امکان عمدی بودن این اختلال از سوی نهادهای امنیتی ایران رو هم مطرح کردن. تارنمای خبری تابناک هم گفته یکی از دلایل گرفتاری و جان باختن کوهنوردها در اطراف تهران میتونه اختلال در GPS باشه. پوریا ناظمی، روزنامه‌نگار علمی از اتاوا کانادا با ماست. آقای ناظمی، اول به ما یه توضیحی بدید که چطور اصلا ممکن هست اگر نهادهای امنیتی بخوان چنین کاری بکنن در سیگنال‌های GPS اختلال ایجاد بکنن. خب همونطوری که میدونین در واقع موقعیت یابی از طریق گوشی‌های همراه یا رسیدار دو روش اصلی داره، یکی از سامانه GPS یا موقعیت یاب جهانی و یکی دیگه بر مبنای دکل‌های در واقع مخابراتی هستش. اون چیزی که ما میدونیم اینه که عمدتاً در مورد GPS داریم صحبت می‌کنیم، یعنی رسیورها یا گیرنده‌های GPS که درون گوشی‌های همراه یا ابزارهای دیگه قرار دارن. اینها مستقیم متصل میشن در واقع امواجی رو که ماهواره‌های که در اطراف زمین هستن دریافت می‌کنن. اگر در یک لحظه شما 3 تا ماهواره رو بتونید بالای سرتون مشاهده کنید و سیگنال اونها برسه، اون موقع شما میتونید موقعیت جغرافیایی خودتون و البته نکته که به همون اندازه مهمه زمان رو تعیین بکنید و زمان رو تشخیص بدید. روش‌های متعددی وجود داره برای دستکاری این ماجرا. سال‌های طولانی است که انجام میده. اصطلاحاً به عنوان جعل یا تقلید سیگنال معروف هست، سیگنال اسپوفینگ معروف هستش. کاری که انجام میشه اینه که اگر کسانی بخواند که این موقعیت یابی رو مختل بکنن، میان از طریق دکل‌ها یا ابزارهایی که الان متاسفانه یا خوشبختانه خیلی کوچیک و ارزون هم شده، در دسترس هم هست، سیگنالی رو در واقع ارسال میکنن در اون منطقه که این شبیه به سیگنالی هست که GPS دریافت میکنه، منتها به دلیل نزدیکتر بودن قدرت بیشتری داره و این کم کم خودش رو به جای سیگنال اصلی GPS جا میزنه و حالا این میتونه یا داده‌ای نداشته باشه، به این معنا که دیتای GPS رو قطع میکنه، شما موقعیت یابی نمیتونید بکنید و گاهگداری ممکنه که دیتای اشتباه رو وارد بکنه. گاهگداری برای اینکه این دقیق‌تر بشه و ابزار سخت‌تر بتونه تشخیص بده که این جعلی هستش، اونها سیگنال‌هایی که قبلا ضبط کردن رو استفاده می‌کنن و میفرستن. این روش از سال 2011 در واقع انجام میشه. سال 2017 برای مثال می‌دونیم که روسیه به طور جدی استفاده کرد. قبلا هم در مورد ایران گزارش‌هایی ازش داشتیم. آقای ناظمی، یه بار ممکنه مثلا من یک ساعت هوشمندی به دست دارم و دارم تو پارک میدوام و موقعیت جغرافیاییم اشتباه دیده بشه در فرودگاه مهرآباد، مشکل خاصی نیست. اما این کسانی که مثلا در تهران، در اطراف تهران میرن کوهنوردی و در واقع زندگیشون رو میذارن در دست این GPS یا حتی فراتر از اون هواپیمایی که بالای آسمان تهران دارن پرواز میکنن، چقدر این میتونه خطرناک باشه برای اونها؟
فوق‌العاده خطرناک میتونه باشه. ببینید یه واقعیتی وجود داره، ما روز به روز زندگیمون وابسته شده به این ابزارهای دیجیتالی. زمانی بود که راننده‌های تاکسی مجبور بودن نقشه‌های شهر رو در ذهنشون حفظ بکنن که برن، الان با استفاده از نقشه‌هایی که با استفاده از GPS در واقع راهیابی رو انجام میده. ما روز به روز وابسته‌تر شدیم. هر چقدر این میزان وابستگی بیشتر شده باشه، نتیجهش این میشه که ما در خطر بیشتری قرار میگیریم اگر این زیرساخت مورد اعتماد اصلی آسیب ببینه. بخشی از کارا رو ما میتونیم بکنیم که خطر رو در واقع کاهش بدیم. برای برخی از این در واقع جعل‌های ضعیف‌تر، برخی از نرم افزارهایی هست که آنتی اسپوفینگ گفته میشه، اینا رو بعضی از کاربران میتونن سوار کنن، یه ذره خطر رو کم بدن، اما باید مراقب باشیم و همونطور که شما گفتین خطر فوق‌العاده جدی هستش. ممنونم از شما پوریا ناظمی، روزنامه‌نگار علمی از اتاوا پایتخت کانادا با ما. به این ترتیب ما هم میرسیم به پایان تیتر اول امشب. تا فردا و همین ساعت و تیتر اولی دیگر، بدرود.